خیلی از افراد از داغ شدن و افزایش دمای پاها و کف پاها در هنگام شب رنج میبرن، طوری که خواب راحت رو از اونها میگیره و باعث بیخوابی میشه. هرچند این حالت به هنگام روز هم ممکن رخ بده، شبها شدت بیشتری پیدا میکنه. داغ شدن کف پاها مشکل شایعی هست و شدتش از خفیف تا شدید متغیر. گاهی همراه با داغ شدن کف پاها علائم دیگه‌ای مثل سوزن شدن، بی‌حسی، قرمزی و تورم پاها وجود داره. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره تمام علل این مشکل به ساده ترین روش صحبت کنم و شما میتونید با دونستن این علل و چک کردن تک تک عللی که صحبت میکنم تا حد زیادی به تشخیص خودتون نزدیک بشین. این ویدیو میتونه برای گروه‌های پزشکی هم مفید باشه، چون علیرغم شایع بودن این مشکل توی کتب پزشکی چندان درباره تمام جوانب این مسئله صحبت نشده و اکثر پزشکان اطلاعات کافی درباره این مشکل شایع ندارن. داغ شدن کف پا علل خیلی زیادی داره و من از ساده ترین علل شروع میکنم و به سخت ترین و نادرترین علل میرسم و یه توضیح ساده هم برای اون علل نادر ارائه میکنم. طبیعتاً درک موارد ساده برای همه مفهوم هست، ولی اجازه بدیم برای ارزیابی بیماری‌های نادری که اشاره میکنم پزشک در مورد شما اظهار نظر کنه و خودتون اقداماتی که ممکنه به صلاح شما نباشه رو انجام ندید. اولین دسته عللی که میخوام صحبت کنم کمبود مواد مغذی است. سیستم اعصاب بدن برای عملکرد صحیح به مواد مغذی خاصی نیاز داره. اگر بدن نتونه مواد مغذی رو جذب کنه، با خطر کمبود مواد مغذی و آسیب‌های عصبی و داغ شدن کف پا مواجه میشه. کمبودهای فولاد، ویتامین B6 و ویتامین B12 از جمله علل کمبود مواد مغذی بدن هست که باعث نوروپاتی میشه. چون از این به بعد به کلمه نوروپاتی زیاد اشاره میکنم، من یه توضیح ساده بدم و اینکه نوروپاتی یعنی وجود هر گونه التهاب در اعصاب محیطی. حالا برگردیم به بحث کمبود مواد مغذی و سوء تغذیه و اینکه اگه سوء تغذیه وجود داشته باشه علل احتمالی اون چی هست. بارداری، افزایش سن، بیماری‌های روانپزشکی که باعث اختلال اشتها میشه، سوء مصرف الکل، وضعیت اقتصادی نامناسب از جمله علل شایع کمبود مواد مغذی است. در مورد این مشکل و ارزیابی وجود سوء تغذیه، پزشک با شرح حالی که میگیره و آزمایش‌هایی که درخواست میکنه میتونه وضعیت مریض رو بررسی کنه و تشخیص بده بیمار دچار سوء تغذیه هست یا نه. مورد دوم نوروپاتی دیابتی است که اکثر پزشکا وقتی بیمار به این دلیل به اونها مراجعه میکنه، اولین و یا شاید آخرین تشخیصی که به ذهنشون میرسه همین نوروپاتی دیابتی است و برای مریضی چکاپ مینویسن و وقتی بیمار با تست‌های آزمایشگاهی سالم برمیگرده دیگه نمیدونن چی بگن. ولی به هر حال شکی نیست که یکی از شایع‌ترین دلایل داغ شدن کف پا نوروپاتی دیابتی است. نوروپاتی دیابتی از عوارض ابتلا به دیابت نوع 1 و دیابت نوع 2 هست که باعث آسیب دیدگی اعصاب میشه. فرد ممکنه همراه با احساس داغ شدن کف پا علائم دیگه هم مثل درد، سوزن شدن و بی‌حسی در بازوها، پاها و دستها رو هم داشته باشه. تشخیص نهایی نوروپاتی دیابتی با متخصص داخلی و مغز اعصاب هست. از عوامل سبک زندگی پوشیدن کفش‌های نامناسب و ایستادن یا راه رفتن طولانی مدت به خصوص در دمای گرم میتونن منجر به داغ شدن و یا سوزش پا بشن. علت بعدی داغ شدن کف پاها در خانم‌های باردار هست. خانم‌ها ممکنه در دوران بارداری به دلیل تغییرات هورمونی که باعث افزایش دمای بدن میشن سوزش کف پا رو تجربه کنه. مسائل دیگه مثل اضافه وزن در دوران بارداری و فشار بر روی پاها و افزایش مایعات کل بدن هم ممکنه در بارداری در نوروپاتی پاها نقش داشته باشن. علت شایع دیگه داغ شدن کف پاها یائسه شدن خانم‌ها هست. یائسگی میتونه باعث ایجاد تغییرات هورمونی بشه که این تغییرات به نوبه خود منجر به افزایش دمای بدن و داغ شدن کف پا میشه. اکثر خانم‌ها در سنین 45 تا 55 سالگی یائسگی رو تجربه میکنن. علت دیگه عفونت‌های قارچی پا هست که باعث داغ شدن کف پا میشه. تحقیقات نشون داده که 15 تا 25% افراد جامعه ممکنه دچار عفونت قارچی پا باشن و اگه باشه میتونه منجر به داغ شدن کف پا بشه و طبیعتاً با یک معاینه ساده پا قابل تشخیص است. درمان سریع این عفونت خیلی مهمه چون میتونه به سایر نواحی بدن
و حتی افراد دیگه انتشار پیدا کنه. یکی از شایع‌ترین علائم وجود قارچ در پاها احساس سوزش، سوزن شدن یا خارش بین انگشتان پا یا روی کف پا هست و فرد ممکنه همراه با سوزش کف پا علائم دیگه هم داشته باشه، مثل تاولهای خارشدار روی پاها، خشکی پوست در کناره ها یا کف پا، تغییر شکل ناخن‌های پا که از بستر ناخن دور شدن و ترک خوردن و لایه لایه شدن پوست بین انگشتان یا کف پا. علت دیگه وجود بیماری مزمن کلیوی هست. در صورت ابتلا فرد به بیماری مزمن کلیوی، کلیه ها دیگه قادر به از بین بردن سموم از طریق ادرار نیستن. تجمع سموم در بدن میتونه با گذشت زمان منجر به نوروپاتی و سوزش کف پا بشه. تشخیص این مسئله هم با دیدن آزمایشات و گرفتن شرح حال توسط پزشک داخلی مشخص میشه. علت دیگه کمکاری تیروئید هست. داشتن سطح پایین هورمون تیروئید یا کمکاری تیروئید میتونه منجر به سوزن شدن، بی‌حسی یا درد در پاها، بازوها یا دستها بشه. این احساسات به دلیل کاهش سطح پایین هورمون‌های تیروئید در بدن و آسیب عصبی رخ میده. اینکه بیمار هیچ سابقه از بیماری تیروئید نداشته باشه و برای اولین بار با این علامت کمکاری تیروئید بیاد خیلی بعیده و معمولا اگه تیروئید این مشکل ایجاد کرده، بیمار سابقه طولانی از مشکل تیروئید داشته، ولی به هر حال تست تیروئید لازم. از اینجا به بعد میخوام به علل اشاره کنم که زیاد شایع نیستن، ولی به هر حال پزشک معالج وظیفه داره با اونها فکر کنه. بیماری ایدز میتونه یک علت داغ شدن کف پا باشه. یکی از نشانه‌های بیماری ایدز به خصوص در اواخر این بیماری نوروپاتی محیطی و سوزش پاها هست و آسیب اعصاب تقریباً 1/3 از مبتلایان به HIV رو تحت تاثیر قرار میده. در مورد این علت هم باید اشاره کنم که خیلی بعیده بیمار هیچ سابقه از این بیماری رو نداشته باشه و ایدز داشته باشه و اولین علامتش هم همین مشکل باشه و به احتمال زیاد اگر بیماری ایدز این مشکل رو ایجاد کرده، بیمار سابقه طولانی مدتی رو از این بیماری داشته. ولی به هر حال اگر شکی به بیمار وجود داره، باید تست تشخیصی ایدز انجام بشه که ضرورت درخواست تست هم با پزشک معالج. یکی دیگر دلایل داغ شدن کف پا مصرف بیش از حد الکل که باعث نوروپاتی الکلی میشه و میتونه منجر به آسیب عصبی در پا و سایر اعضای بدن بشه. الکل در توانایی بدن در جذب و استفاده از بعضی مواد مغذی که برای عملکرد صحیح عصبی حیاتی هستند تداخل ایجاد میکنه. یعنی به عبارت ساده‌تر باعث سوء تغذیه میشه که خب با یک شرح حال ساده قابل تشخیص است. یه علت دیگه یه بیماری عصبی هست به اسم سندروم گیلن-باره که پزشکا این بیماری رو خوب میشناسن ولی هر کسی نمیتونه خوب تشخیص بده. علائم شامل درجه‌های مختلف بی‌حسی، سوزن شدن و ضعف در پاها هست و میتونه تنه و بازوها رو هم درگیر کنه. این بیماری اختلال نادر عصبیه که از هر 100,000 نفر 1 نفر رو مبتلا میکنه. تشخیصش هم همونطوری که گفتم گاهی خیلی سخته و فقط زن بالینی پزشک معالج ایجاب میکنه که اقدامات بعدی انجام بشه. یه بیماری عصبی دیگه هم هست به اسم پولینوروپاتی التهابی مزمن. این اختلال عصبی با اختلال در عملکرد حسی و ضعف پیشرونده در پاها و بازوها هست که در طولانی مدت مشخص میشه و منجر به احساس سوزن شدن یا سوزش در پا و دست میشه. بنابراین مشخصه مهمش طولانی بودنش هست و اینکه دستها هم دچار این مشکل شدن. تشخیص این بیماری فقط با متخصص مغز و اعصاب هست. علت دیگه یه بیماری هست به اسم اریتروملاژیا. اریتروملاژیا یک بیماری نادره که به طور عمده پاها رو تحت تاثیر قرار میده و با درد شدید، قرمزی و احساس گرم شدن کف پا و دست مشخص میشه. علاوه اون میتونه به طور مداوم یا دوره‌ای رخ بده. از علل دیگه یه دسته دیگه بیماری ها هستن به اسم واسکولیت. واسکولیت ها که با التهاب رگ‌های خونی مشخص میشن میتونن باعث درد و سوزن شدن در پاها بشن. چون واسکولیت ها جریان خون به سمت اندامهای بدن رو کم میکنن و منجر به آسیب بافتی میشه. تشخیص اولیه این مشکل یا شک اولیه با متخصص داخلیه و تشخیص نهایی با متخصص روماتولوژی هست. واسکولیت ها انواع مختلف دارن که جای صحبتشون اینجا نیست.
علت دیگه بیماری سارکویدوز هست که میشه گفت بیماری نادری نیست. در این بیماری گروه‌های کوچکی از سل‌های التهابی به نام گرانولوم روی قسمت‌های مختلف بدن رشد می‌کنند و ممکنه پوست یا سیستم عصبی رو تحت تاثیر قرار بدن و باعث سوزش و داغ شدن کف پا بشن. تشخیص این بیماری نیاز به ظن بالینی قوی داره و باید جزو تشخیص افتراقی‌های پزشک متخصص داخلی حتما باشه. علت دیگه یه بیماری هست به اسم سندروم تونل تارسال. سندروم تونل تارسال به شرایطی اطلاق میشه که عصبی که از مچ پا به پا میره به دلیل تورم یا آسیب دیدگی فشرده میشه. سندروم تونل تارسال میتونه منجر به درد و سوزش در پاها بشه. متخصصین مغز اعصاب و طب فیزیکی و ارتوپدی تخصص لازم رو در درمان این مشکل دارن. قرار گرفتن در معرض فلزات سنگین علت دیگه‌ای برای داغ شدن کف پا هست. در منابع ذکر شده مسمومیت با آرسنیک، سرب یا جیوه میتونن در عملکرد سیستم عصبی بدن تداخل ایجاد کنند و باعث احساس سوزش در پاها و دستها بشن. تشخیص این دسته علل در برخوردهای اولیه خیلی سخته برای اینکه علائم اختصاصی ندارن و هر آزمایشگاهی هم امکانات تشخیص موارد حاد و مزمنشون رو نداره. و این دسته علل رو باید گذاشت ته لیست و وقتی که علل دیگه با اطمینان رد شده. خب این که سرب از کجا میاد که همه میدونیم اونقدر هوای شهرهای ما آلوده است و همه ما اونقدر حجم زیادی از سرب رو استنشاق میکنیم که به نظر من باید بیاد در رأس علل احتمالی و مسئولان بهداشت و درمان کشورمون به نظر من باید امکانات ارزان تشخیص‌های آزمایشگاهی سرب رو در تمام کشور فراهم کنند. در مورد آلوده شدن با آرسنیک هم حتما اخباری مبنی بر احتمال آلوده بودن بعضی از محصولات غذایی و آب بعضی از مناطق با آرسنیک به گوشتون خورده. بنابراین این مورد هم غیر محتمل و بعید نیست. گزارش‌های از آلوده شدن بعضی از مواد غذایی به جیوه هم گاهی به گوش میرسه. علت دیگه شیمی درمانی هست که با یک شرح حال ساده قابل بررسی هست. شیمی درمانی که بیشتر بر درمان انواع سرطان کاربرد داره میتونه منجر به آسیب عصبی و بروز علائمی مثل سوزش و سوزن شدن کف پاها و دستها بشه. یک علت دیگه یک بیماری هست به اسم شارکوماریتوس یا CMT. این بیماری یک نوروپاتی ارثی هست که میتونه منجر به داغ شدن و یا سوزن شدن پاها بشه. این بیماری باعث اختلالات عصبی دیگه هم در بدن میشه. تشخیص علت اصلی داغ شدن کف پا و درمان زود هنگام در پیشاگهی اون موثره و برای پیشگیری از بروز عوارض جانبی و پیشاگهی خوب سعی کنید هرچه زودتر به پزشک مراجعه کنید. اما برای درمان داغ شدن کف پا چه کاری باید انجام داد؟ درمان طبیعتاً بستگی به علت داره. یعنی پزشک درمانگر باید به تمام علل احتمالی فکر کنه و محتمل‌ترین علت رو به بیمار پیشنهاد بده. و وقتی علت مشخص شد باید درباره انواع روش‌های درمانی اون علت فکر کرد و بهترین روش درمان رو به بیمار پیشنهاد داد. در صورتی که فکر می‌کنید علت داغی و سوزش کف پای شما ناشی از پوشیدن کفش‌های نامناسب، عرق بیش از حد و یا عفونت قارچی پا هست، میتونید برای بهبود علائم خودتون راهکارهایی که اشاره میکنم رو در نظر بگیرید. هیچ وقت جوراب و کفش مرطوب نپوشید. جوراب‌های خودتون رو به طور مرتب عوض کنید. از پودر کف پا برای جذب رطوبت اضافی پا استفاده کنید. در صورت امکان از ایستادن یا راه رفتن طولانی مدت خودداری کنید. در هوای گرم صندل‌هایی رو بپوشید که به جریان هوا در کف پا کمک کنند. برای کمک به بهبود جریان خون و گردش خون پای خودتون رو ماساژ بدین. سعی کنید جوراب‌های نخی بپوشین و از عرق کردن پای خودتون جلوگیری کنید. پوشیدن کفش‌های مختلف و مناسب در طول روزهای هفته میتونه یکی از مؤثرترین راه‌ها برای کمک به درمان داغ شدن کف پاها باشه. اگه هنوز علت مشخص نشده، یه درمان موقتی که میشه انجام داد اینه که بعد از راه رفتن طولانی مدت و قبل از خواب سعی کنید با قرار دادن پاهای خودتون در یک حوضچه آب سرد پاهای خودتون رو خنک کنید. چند دقیقه پاتون رو در آب سرد یا حمام یخ خیس کنید. با این حال این روش برای افرادی که بیماری اریتروملاژیا دارن توصیه نمیشه چون ممکنه به پوست اونها آسیب برسونه.
از کرم‌های موضعی مثل لیدوکائین و کپسیاسین هم میشه استفاده کرد. لیدوکائین در تسکین درد ناشی از اریتروملاژیا خیلی موثره. گفته میشه مکمل‌های حاوی زردچوبه مفید هستند. کرکمین موجود در زردچوبه باعث تسکین دردهای عصبی میشه. کرکمین دارای اثرات محافظتی ضد التهابی، آنتی اکسیدانی و ضد میکروبی هست. برای درد شدید عصبی، تحریک عصبی ممکنه مؤثر باشه، مثل نوردرمانی، لیزر درمانی، درمان مغناطیسی و تحریک عصب الکتریکی که این درمان‌ها رو بعضی از متخصصین طب فیزیکی انجام میدن. افرادی که خیلی وقت دچار مشکل داغ شدن کف پا هستند یا علائم اونها شدید هست، باید حتما به پزشک مراجعه کن. درمان فوری و به موقع داغ شدن کف پا در پیشگیری از آسیب‌های جدی عصبی و پیشرفت نوروپاتی مؤثر هست. همینطور این بیماران باید در صورت بروز این شرایط با پزشک مشورت کنند. حالا این شرایط چی هست؟ شدیدتر شدن احساس داغ شدن کف پا، داغ شدن کف پا که بیش از 2 یا 3 روز طول بکشه، احساس داغی یا سوزش کف پا که به طور ناگهانی به وجود اومده، داغ شدن کف پا همراه با هر گونه علائم ناشی از قرار گرفتن در معرض سموم و همراه بودن داغ شدن کف پا با بی‌حسی در کف و یا انگشتان پا.